تو رو خدا شما دختر پسرها که میخواین ازدواج کنین نرین توی کافه بشینین در مورد رنگ مورد علاقه‌ش و نمیدونم تایپ میوزیکی که گوش میده و اینجور چیزا با هم دیگه صحبت کنین. ازش بخواید سامانه سناشو باز کنه، ابلاغیاشو که چک کنین. اگر براتون مهمه که بچه دار بشین، اگر میبینید توی افرادی که دور و برشن مشکل ژنتیکی یا بیماری وجود داره، اونو جدی بگیرین، نگین بعدن علم حلش میکنه. الان اگه علم حلش میکنه بله رو بگین به هم دیگه. اگه میدونین تو 7 پشت اون برترش هم یک مسئله اخلاقی وجود داره، نگین اون خودش هم خانواده‌اش رو قبول نداره یا به خانواده‌اش رفت و آمد نداره. مهم نیست که خانواده‌اش نیستن، تو داری با دی ان ای و کاتالوگ اونها زندگی میکنی. ازش بخواید بره تست تمام بیماری‌ها رو بده. مهمه که بدونید اون آدم چه مریضی‌هایی داره. ببرینش پیش یه روانشناس، ازش تست بگیره، ببینید اصلا میاد پیش یه تراپیست، حرف میزنه، ارتباط میگیره، اگر مشکلی داره بهش فکر میکنه، قبولش میکنه. به والله ایناست که مهمه، نه اون میزان بالا بودن دماغش و نمیدونم فکش و این حرفا.